بسم الله الرحمن الرحیم ماهای مقدس پیام صلح برای بشریت است ستایش مخصوص ذات خدایی که پروردگار جهانیان است همان ذاتی که در قرآن کریم چنین فرموده ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا فی کتاب الله یوم خلق السماوات والارض منها أربعة حرم ذلك الدین القیم تعداد ماها نزد خداوند در کتاب خدا از آن روزی که آسمانها و زمین را آفرید دوازده ماه هست که چهار مای آن ماه حرام است این دین ثابت و درست الهی است گواهی میدهم که نیس معبود برحق جز الله یکطاه یکطاه بیهمطا و گواهی میدهم که سردار و پیانبر ما حضرت محمد مصطفی صلى الله علیه وسلم بنده و فرستاده او هست درود و سلام و برکات الهی و او و بر همه ال و اسحاب و پیروان راستین او تا به روز جزا اما بعد یکی از مهربانیها و کرم خداوند جل جلله بر بندگانش است که اوقات خاص برای خیر و برکت برگزیده است که در آن به خوبیها افزوده میشود و از بدیها کاسته میشود چنانچه که الله متعال میفرماید و ذکرهم به ایام الله و ایام الله روزهای پیروزی حق بر باطل را به یادشان آور و از این جمله اوقات ماههای مقدس یا حرم است كالله در كتاب خطبه شكل اجمالي بان اشارنا مدعست ان عده الشهور عند الله اثني عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعه هرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن انفسكم بی گمان تعداد ماها نزد خداوند در کتاب خدا از آن روزی که آسمانها و زمین را آفرید دوازده ماه است که چار ماه آن ماه حرام است این دین ثابت و درست الهی است پس در این ماها به خود ستم نکنید و ناجی عالم بشریت به طور مفصل بیان آن را در آخرین خطبه خود, خود نموده است چنانچه فرموده است همان روزگاری که خداوند آسمانها و زمین را آفرید گذشت سال دوازده ماه دارد که از جمله چهار آن مقدس یا حرم هستند که به ترتیب ذالقاعده و ذوالحجه و مای محرم است و مای رجب که در بین مای جمادی و شعبان می آید و ماهای حرم یا مقدس نزد الله تعالی مکان و منزلت خاصی دارند به همین لحاظ به نام حرم مسما شدهاند و به همین دلیل شریعت در این ماهها سال به شدت از قتل نمودن جلوگیری نموده است و قتل را تحریم نموده است چنانچه عزد متعال میفرماید یسعلونک عن الشهر الحرام قتالی فیه قل قتال فیه کبیر و ان از تو در مورد جنگ کردن در ماههای حرام میپرسند بگو جنگ در آن گناه بزرگ است ماههای مقدس منتقلدهنده پیام صلح به تمام بشریت است و دین اسلام دین صلح است امو سلا سلام یکی از اسماعی الله تعالی است چنانچه میفرماید والله الذی لا اله الا هو الملک القدوس السلام او الله است که جز او معبود راستین نیست پادشاه نهایت پاک منزع و سالم از هر عیب است پیغمبر ما حضرت محمد صلی الله عليه و سلم پیغمبر رحمت و صلح از چنان که خداوند جل جلاله ارسلناک الا رحمة للعالمین و ای پیغمبر تو را جز رحمتی برای جهانیان نفرستادیم و از جمله دعاهای نبی کریم صلی الله عليه وسلم سلم که هر نماز می این بود اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام دین مبارک اسلام هیچ گاهی مشتاق قتل و خونریزی نیست بلکه در صدد آن است که تا راهی بیابد تا از آن خودداری شود و به صلح برسد چنانچه الله تعالی در کتاب خود میفرماید و ان جنحو للسلمه فاجنح لها و توکل على الله انه هو السمیع العلیم و اگر به صلح مایل شدن پس تو نیز از در صلح درای و بر خدا توکل کن بیگمان او شنوا دانا است و چنانچه حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم می آرزوی ملاقات با دشمن را نداشته باشید و از خداوند آفیت بخواهید پس اگر با آنها روبرو شدید صبر کنید پیامبر اسلام پیام اسلام پیام صلح و هماهنگی است و هدفش خوشبختی تمام بشریت است چنانچه که عزت متعال می يا ايها الناس ان خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير اي مردم بيشك شما را مرد وزن آفریدیم و شما را تیراها و قبیله ها قرار دادیم تا یکدیگر را بشناسید شما نزد خداوند بر ترین شماست بی خداوند دانا آغاست ستایش مخصوص ذات خدایی که پروردگار جهانیان است درود و سلام بر خاتم پیامبران سردار ما سردار ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بر همه آل و اصحاب او باد تکریم ماهای حرام و مقدس مستلزم جلوگیری از هر گونه توریسم و افرادگرایی و ریختن خون مؤمنان و ایجاد وحشت در آنان است همچنین مستلزم رجوع به خداوند متعال با عبادات بسیار است پس بس باید این ماه ها و روزها را با احتمام در عبادت به سر ببریم و با عبادت خود در تطهیر و, و تزکیه نماییم چنانچه الله تعالی می فرماید وفعل الخیر لعلكم تفلحون و کار نیک انجام دهید باشد که راستگار شوید و همچنان نبی کریم صلی الله علیه و سلم می فرماید از حرم روزه بگیر و بگذار از حرم روزه بگیر و بگذار و از حرم روزه بگیر و بگذار و از این جمله ماها ماهای مقدس ماه رجب است که از ترجیب گرفته شده و به معنای تعظیم است و عرب ها این ماه را به نام عصام یاد کردند چون در این ماه صدای جنگ شنیده نمی شود او این ماه و این ماه در, در خود شب مبارک اسرا و معراج را دارد و این ماه کلید ماه های خیر و برکت است ابوبکر الوراق البلخی رحمه الله میفرماید رجب ماه کشت است شعبان ماه آبیاری برای کشت است رمضان مای برداشت محصول است چیزی باست که ماههای حرام یا مقدس راه به آبادانی زمین وو تکمیل کردن کار و تکثیر نیکی و اطعام غذا و گسترش روحیه همبستگی هم و شفقت و باید اطاعت اوامر خداون جل جلاله بگذرام چناون چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم میفرماید محبوبترین مردم نزد خداون کیسی است که قصود او مفادش به مردم برسد و محبوبترین کارها نزد خداون شادتمانی است که برای مسلمان بر مغان بیاوری و غم و اندوی او را برطرف کنی و قرضش را بپردازی یا گرسنگی او را رفه کنی و حاجت و حاجت برادر ات برآورده سازی بهتر از آن است که به دور این مسجد که اشاره به مسجد مدینه است یک ماه تواف کنی و هر کس خشم خود را فرو نشاند هرچند بخواهد آن را نشان دهد خداوند در, در روز قیامت قلبش را پر ز خوشنودی میکند و هرکس با برادرش در برآورده ساختن حاجتش قدم بردارد خداوند پاههای او را در روزهای که پاهها میلرزند استوار نگاه میدارد خدایا بر ما ماهای رجب و شعبان را مبارک بگردان و ما را تا ماه مبارک رمضان برسان والسلام علیکم ورحمتالله وبرکاته